باز هم درود و احترامات خدمت همه شما خوبان. امید که از گزند روزگار درمان باشید، همچنان صحتمند و سرحال باشید. دوستا و شبکه تریپل اچ خوش آمدید. خب دوستا، یک برای شما بگم، شما وقتی که وارد چینل یا شبکه تریپل اچ میشوید، شما اون داخل پلیلیست مورین. چند پلیلیست فعلا که ما درس کم داریم، انشالله وقتی که تا یک سال یک نیم سال دیگه شما اونجا متوجه میشید در داخل از شاید 16 پلیلیست اضافه شود. درسته؟ هر روز اگر من یک ویدیو رو بیتونم انشالله که این رقم منظم اپلود کنم. خب روی پلیلیست ما داریم اینترمدیت فوتوشاپ توتوریالز، دیگه ادوانسد فوتوشاپ توتوریالز و دیگه یک چیزی دیگه داریم به نام تریکس. درسته؟ خب در تریکس معمولا ما یک سری چیزای برای دوستا یاد میدیم که جدا از برنامه دیزاینینگ است، یعنی از اون میتونه هر کسی که با کامپیوتر سر کار داره برای ما مفیده. یک سری نکات بسیار اندک ولی باور کنین خیلی مفید است که من برای شما شریک میکنم. خیلی مفید است، من برای شما شریک میکنم. امروز هم یک ازوره. مطمینم که اکثر شما کسایی که با کامپیوتر سر کار دارین، بعد از اینکه کامپیوتر شما ویندوز میشه یا کامپیوتر جدید میخرین، ویندوز کمپانی داره، یک 6 ماه 5 ماه 4 ماه استفاده میکنین، کامپیوتر شما سرعتش پایین میشه. و من یک تجربه خمرایشم بگم، در یک مطبعه رفتم در کابل، یک گرافیک دیزاینر بسیار خوب دونشتر برای من یک چیز دیزاین کرد. حالا درایو سی از او پر شده، با وجود داخل درایو سی از او برنامه نبود، درایو سیش پر شده بود، همین کلا رنگ درایو سیش سرخ شده بود. من رفتم سعی کار نمیده، وقتی فوتوشاپ باز کنی ارر میده، هر برنامه یک باز چون درایو سی پر شده دیگه ارر میده، برنامه رو باز نمونه. من رفتم راحتی من روش حل کردم، بیت خوشحال شدم که شما کجا هستین. خب به هر صورت شما اگر دوچار همچین مشکلی شده که بعد از چند مدت یک ماه 2 ماه 3 ماه برمیگرده دیگه شما چقدر کار میکنید روی کامپیوتر، خب کامپیوتر شما سلو بشه، پس نگران نباشید. و یک گپ دیگه، کسایی که از برنامه ویندوز اپراتینگ سیستم و یا سیستم ویندوز استفاده کنه، برای از اونای تریگ میگم که دیگه نگران نباشید. بیاین ببینیم چطور دیگه کامپیوتر خود سرعت ببخشید. خب دوستا، قسمی که برایشون گفتم کسایی که در مشکل برخورده، کامپیوترشان سلو شده و احیانا در این مشکل هر کس برمیخوره، چه هر کسی باشد، از برنامه ویندوز، کسی که اپراتینگ سیستم ویندوز سیستم عامل ویندوز باشد در این مشکل برمیخوره. از مک را بلد نیم، شاید بلد باشم، من سیستم مک ندارم، برای شما نشان میدیم. درسته؟ من ویندوز یوزر هستم، مک یوزر نیستم. خب ببینید دوستا، اولین کاری که میکنین تمام برنامه در اینجا شما سعی که هیچ برنامه از ما باز نیست، همهش چیه کلوز کنید. اول تمام چیز برنامه است، فقط یک برنامه در اینجا باز است. یعنی برنامه کی برنامه چیست؟ رکوردینگ که من در اسکرین برای شما رکورد میکنم، این در اینجا معلوم میشه. خب پس این رو کلوز نمیکنم. خب اولین کاری که میکنین چی کار میکنین؟ دکمه ویندوز تان بزنید. کسایی که ویندوز 10 و 11 و اینا داره، درسته؟ کسایی که ویندوز 7 استفاده میکنه، از اینجا روی این قسمت دکمه ویندوز بزنید اینجا، یا از اینجا میتونه در اینجا CMD یعنی کامنت پرومپت رو بزنه. از این طریقه میتونه مو کدای حال من اپلای کنه. خب و راحت در اینجا میتونه، خب در اینجا میتونه. کسایی که ویندوز 7 استفاده میکنه، در اینجا یک گزینه سرچ میدید، اونجا چی نوشته کنه. اولین کاری که میکنین خوب گوش کنید، پرسنتیج با چی میشه؟ شیفت محکم گرفته 5 بزنید، پرسنتیج فعال میشه. باز TEMP پرسنتیج تمپ، بازم پرسنتیج. خوب گوش کنید، پرسنتیج تمپ TEMP باز پرسنتیج. یک کار چی کار کنید؟ انتر کنید. خب انتر کردین، یک ببینید یک صفحه دیگه اینجا شد. از ما گرچه اینجا فعلا زیاد نیست چون من معمولا زوزو دیلیت میکنم. تمپ تمپ ان تمپرری هم چیزایی که در داخل به صورت موقت داخل کامپیوتر شما کار کردن و مانده و چی و نمو کامپیوتر شما سلو میره، جای میگیره، مموری روی مموری جای میگیره، روی هارد دیسک ما جای میگیره، روی هر قسمتی کامپیوتر برای شما در کل کامپیوتر شما سلو میره. پس اولین کار میکنین یعنی میره چی کار کنین؟ کنترل محکم گرفتم برای یک کنترل آل میشه، این سلکت آل. چی کار کنین؟ دیلیت بزنین یا شیفت دیلیت بزنین، دیلیت میزنین، دیلیتون. درسته؟ دیلیت بزنید، شیفت دیلیت بزنین بهتره. خب اینجا یک مسیج میاد مگه امیر تو میخوای دیلیت کنی؟ ما میگم آره چرا نه، کنتینیو میزنم. درسته؟ کنتینیو زدم، اینجا باز یک چند فایل دیگه میاد کنار، ما دیلیت نمیتونیم. این چیکار میکنم؟ اینجا مارک میکنم do not show this message، این اسکیپ میزنم. درسته؟ یک لحظه وقت میگیره، مطابق به صورت کامپیوتر شما برمیگرده چقدر وقت میگیره، نزد شد. خب یکی لودش هم کم بود. خب از اینجا دیلیت شد، نه
این کامپیوتر سرعت کامپیوتر شما امتحان که مطمئنا خوب میشه. طریقه دوم چیست؟ بازم دکمه ویندوز تانه بزنید. این بار چه کار میکنید؟ C L E A N کلین M G R C L E A N M G R کلین M G R یک انتر بکنید. این تک دریچه برای شما باز میشه. خب درایو سی دیگه هر کار شما روی درایو سی. این میره چی کار میکنید؟ درایو سی شما باید انتخاب باشد. دمو درایوی که ویندوز شما اینستال است. اوکی میکنم. خب اوکی کردم. این تک دریچه دیگه باز میشه. همه ازیا رو مارک کنین. خود گذرا مارک کرده شما مارک نبود این چی کار کنین؟ مارک کنید. پس چی کار کنین؟ کلین اپ سیستم فایلز بزنید. بار یک بار کلین اپ سیستم فایلز اگه زدین این تک دریچه دیگه باز میشه. این هم وقت میگیره. برمیگرده از صورت کامپیوتر شما. چقدر شاید شما کسای کامپیوتر سرعت کامپیوترش سلو باشه 10 دقیقه 5 دقیقه 15 دقیقه وقت بگیره. کسایی که از مقدم سرعتش بالا باشه کامپیوترش از یک زودتر میشه. خب این تک دریچه دیگه باز شد. باز امیر چی کار میکنین؟ اوکی میکنین. اوکی کردن باز چی؟ دیلیت فایلز. در داخل موضوع چیزی که فایل های بیکاره و غیر ضروری بود همهش برای ما چی کار میکنن؟ دیلیت میکنن. این پروسش هم وقت میگیره کمی. ببینیم دیگه چقدر وقت میگیره. این زود میشه دیگه. برو بخیر. برو پیش برو. پیش برو. خلاص شد دوستا. از ما کامپیوتر سرعت سلو نبود دیگه. از شما از کسایی که سرعت کامپیوترشون سلو بوده مطمئن باشین که نمی کار رو اجرا کنین 100% نتیجه میگیرید. نتیجه گرفتین پس بین نمیبین. چینل ما را سابسکرایب کنید. یکول از اینکه تا حال بیننده ما بودین لطفاً اگر واقعا مفهمین که این نکات یا این تریکس که ما برای شما کاربرد بیسته حتما چینل ما را سابسکرایب بکنید. تا دیدار بعد شاد و پیروز باشید.